به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت بیننده های خوب برنامه جو سیاه. خیلی خوشحالیم که بعد از مدت ها دوباره برگشتیم با یه برنامه که به نظر خودم خیلی فوق العاده است. چرا؟ چون خیلی قبل چالش داشتیم، خیلی صحبت کردیم، خیلی اذیت کردیم مثلا همدیگه رو. امروز مهمون ما نوید عالی نژاده. اگه یادتون باشه ما تو برنامه لایو مس المپیامون خیلی از کارشناسامون، همشون نه، خیلی از کارشناسامون این نظر رو داشتن که نوید اگه پاش برسه به المپیا ما میتونیم خیلی امیدوار باشیم که یه ورزشکاری از حالا کنار حسین کریمی و بقیه بچه‌ها بیاد حرفه‌ای‌های المپیا رو به چالش بکشه و نوید امروز مهمون ماست. و نکته که داره اینه که نوید هفته پیش تو مسابقات هند شرکت کرده، تو مسابقات پرو هند، و آخر شده، یعنی تو جدول 10 نفره نوید دهم شده. اووردیمش، ازش دعوت کردیم که تشریف بیاره تو برنامه خودش. خیلی میخوایم اذیتش کنیم، خیلی میخوایم ازش سوال بپرسیم و دعوت میکنم حتما این برنامه رو تماشا کنید. نوید جون، برای شروع صحبتی با مردم داریم، بفرمایید. سلام، خوشحالم که دارید برنامه جعب سیاه رو میبینید و مطمئنا قرار هیجان انگیز باشه. من در خدمتم. زنده باشی آقا. سوال همه، چرا من اینو اولش بگم، من با 5 6 تا کارشناس صحبت کردم، با 5 6 تا مربی مفصل راجع به نوید عالی نژاد پرسیدم. اون حالا چیزایی که حالا نقاط ضعف بوده گفتم آقا ضعف نوید چیه، به نظرتون نقطه قوتش چیه، نقدی اگه هست بگیم. و میگم کلا این برنامه ما یه برنامه انتقادیه، چون به نظر خودم خیلی سعی کردیم همه ماها از نوید تعریف کنیم، واقعا هم تعریفیه. الان یه جورایی خودش رو جدا کرده تو بحث فیزیک از بقیه بچه‌ها، با احترام به همه. و میخوام امروز خیلی به چالش بکشیمش. یه صحبتی که میکنن آقا چرا مسابقه هند، مسابقه هندی که همه میدونیم معمولا داوریای سر و صدا پیدا میکنه. ما پارسال فکر کنم آقای مشایخ بود یه نایب قهرمانش کردن که صدای همه در اومد، و همیشه خیلی کم خاطره خوبمون از هند. حالا صحبت کن برامون که چرا اصلا هند رو انتخاب کردی. والا انتخاب هند به خاطر این بود که بعد از مستر المپیا بود و من فکرم این بودش که اگر خدا بخواد جواز اونجا بگیرم به اندازه 1 سال وقت دارم که ویزای آمریکا رو بگیرم. بیشتر به خاطر اون ویزا شدنه من میخواستم نزدیک به مستر المپیا باشه. هندم نزدیک بود و من گفتم هر چقدرم زد و بند باشه، هر چقدرم داوریش مشکل داشته باشه، اون ورژنی که من میبرم قطعا نمیتونن اذیتم کنن، ولی اذیتم کردن دیگه. یه صحبتی هست میگن ورزشکارای ما فقط کارت حرفه‌ای میگیرن، عملا حرفه‌ای نمیشن. یعنی ورزشکار حرفه‌ای که کل زندگیش باید ورزش باشه، عملا این اتفاقه برای خیلی‌ها نمیفته. و خیلی راحت بگم این صحبت رو راجع به تو هم بعد این مسابقه میکنم، میگن آقا شاید زیاد برای ورزشش، برای ذهنیتش برای قهرمانی زیاد مهیا نیست، و حالا مثلا درگیر حواشی زندگی شخصی حالا این صحبت هست. خب قطعا کسی تو زندگی من نیستش که بدون من دارم چی کار میکنم دقیقا، ولی من هم فکرم حرفه‌ایه، هم شغلم کلا این ورزشه و مجبورم که حرفه‌ای برم جلو. این صحبتی که این دوست عزیز کرده مطمئنا حالا یه چند نفری رو دیده، ولی من قطعا جزوشون نیستم. آخه مثلا میگن که آقا اسپانسر نامی اون چنانی نداره نوید، با توجه به اینکه صفحه اینستاگرامت هم واقعا خوبه، خیلی میرسی بهش، یکی از ورزشکارایی هستی که این اینستاگرام باحالی داره، ولی خب میگن نه اسپانسر نامی داره که خود اسپانسر اصلا تارگت بزنه آقا من فلان مسابقه اسپانسرم، من تو نمایشگاهش هستم، بیا شرکت کن، بالاخره تاثیر داره. میگن این اتفاقا براش نیفتاده. حالا نمیدونم نظر خودت. افتاده و مطمئنا خود شما هم در جریان هستید و بابت همون اسپانسر هم با من تماس گرفته بودید. ولی من یک نیاز مالی ندارم، دو اینکه عددی که من میگم بالاتر از نظر دوستانه. برای همین سعی میکنم خودم برم جلو و اسپانسری نگیرم. راجع به مسابقه هند ما یه پستی گذاشتیم، مثلا قبل از اون پستی که با هم مشترک کنیم یه پستی گذاشتیم که آقا ما هممون تو شوکیم، من میشه نوید عالی نژاد تو 10 نفر دهم شه؟ خیلی بحث برانگیزه. بعد از اون خیلی ها به ما پیام دادن آقا نوید عالی نژاد اینستاگرامیه، یعنی ورزشکاریه که تو اینستاگرام خوشگله ولی رو استیج کنار رقیباش وایسه نه، این اتفاق براش نمیفته. خب این زمانی وارده که من من از سال 99 زمستون 99 شروع کردم به مسابقه دادن.
تابستون 1400 من ملی پوش بودم، یه دونه طلای تهرانی، یه دونه نقره کشوری و یه طلای کشوری آوردم. این از این، یعنی کاریه که یه دوستی 10 سال پشتش وای میسه، من عملا تو 6 ماه انجامش دادم. بعدش رفتم مسابقه خارجی، تایلند طلا آوردم، تو اوورالی دوم شدم. ژاپن طلا آوردم، تو اوورالی اول شدم که کارت حرفه‌ایمو گرفتم. کسی که بدنش تو اینستاگرام فقط خوب باشه نمیتونه این مدالا رو به دست بیاره. پس فکر کنم صحبتشون وارد نیست. بازم میگم نوید انقدر خوبه، ما دعوت کردیم ازش بیاد. ما معمولا روالمون یه ورزشکاری که قهرمان میشه رو میاریم، از چالشاش میپرسیم، چون اسم برنامه‌مون جعبه سیاه. ولی نوید آل‌نژاد انقدر خوبه که آخرم میشه ما حتما سعی میکنیم که دعوت کنیم ازش بیاد و صحبت کنیم باهاش. یه ایرادی به فیگورات میگیرن، خیلی تخصصیش میگن آقا ما تو بحث حرفه‌ای‌ها 2 تا مدل فیگور داریم. یه دونه کسایی که روبرو وای میسن، مثلا شاخصش رایانتریه، یا کسایی که از تو سایت وای میسن، نمای روبروشون رو نشون نمیدن، مثلا مثل برندون هنریکسون که دیگه سرشناس‌تری نشونه. میگن نوید هم از روبرو وای میسه هم از سایت. چرا؟ بعد اینو ربط میدم به این که آقا نوید برنامه ریزیش برای فیگور انفرادیش خوب نبوده رو استیج. اگر خوب نبوده چطور تو تایلند طلا شد، تو ژاپن طلا شد، تو اوورالی ژاپن اول شدم؟ من تو همونجا هم همین روند رو رفتم. من هم روبروم قشنگه هم سایدم قشنگه، میخوام کل زیباییمو به نمایش بذارم و قطعا داور خیلی بیشتر خوشش میاد. چون میگم اینو میگن آقا اصلا نداریم، مثلا رایانتری رو شما نمیبینی هیچ موقع سایت وایسه، یا مثلا هنریکسون رو مثلا 2 دست مثلا وایسه، مثلا کمر رو بگیره روبرو. میگن انتخاب میکنن، یعنی بدنه دستشونه تو فیگور حرفتون انفرادی. صحیح. بله. شما رایانتریو میبینید که روبرو میگیره، بعد یه خورده مایل میشه که موربیاشو نشون بده، پس هم از روبرو میگیره هم از سایت میگیره. یه ذره هنده برامون تعریف کن. ما میگم ما خودمون تو شوکیم، ولی مثلا طرف میگه که آقا حق نفر اولو میخورن، سوم میشه، چهارم میشه، پنجم میشه، نوید آخر شده. یه ذره برامون باز کن، از سختی‌های هنده بگو برامون. اصلا بر خود منم عجیبه. یکی این که موقع فیگور انفرادی من نفر اولی بودم که اومدم، چون من اسمم نوید عالی بود، به خاطر فامیلیم حروف الفا اولین نفر بودم. اومدم فیگور انفرادی، همه داورا سرشون پایین بود، داشتن یه چیزی یادداشت میکردن. همون تو دل آدم خالی میکنه، داور چرا نگاه نمیکنه؟ ولی من رفتم، حالا با اعتماد به نفس سعی کردم فیگورامو خوب بگیرم، حالا ویدیوش هم پست کردم، فیگورامو گرفتم و رفتم. و وقتی داور سرش پایینه به چی میخواسته امتیاز بده؟ چند تاشون هندی بودن؟ چند نفر؟ 5 نفر بودن یا 3 نفر؟ 5 نفر بودن. استیو سرداور بود، داور دوم هندی بود، فکر کنم سوم هم هندی بود، 2 تا دیگه نمیدونم از کدوم کشور بودن. ولی روک بهتون بگم انتخاب من اشتباه بودش، نباید هندو میرفتم. برگردی به عقب این کارو میکنی؟ قطعا نه. یعنی من یکی از تارگتام تایوان بود، ولی چون ویزا گرفتنش سخت بود، تو ایران نمیشد بگیری، باید میرفتم دبی. و خیلی از بچه‌ای که باشون صحبت کردن گفتن نوید سخت ویزا گرفتنش، دردسر داره. این شد که رفتیم هند، و یعنی هم هند هم تایوان توی تاریخ بودن. و من مسابقه تایوان رو دیدم، وای اگه اونجا بودم. یه پستی کار کردی با هانی رامبود هم صحبت کردی، چی گفتن؟ یه ذره از این دیداره بگو برامون. یه صف طولانی صف کشیده بودن آقای هانی رو ببینن. من از گوشه رفتم، یه سلام علیک ایرانی کردم باشون، متوجه شد من ایرانی ام، گفتش بیا بالا. من دیگه اولین نفر رفتم بالا، خوب لباستو در بیار، در آوردم، فیگور روبرو رو گرفتم، پشت گرفتم، عکس گرفتیم، کلی تعریف کرد. گفتش احتمالی که این که جواز بگیری اینجا خیلی بالاست. بعد از اون پرسید چند نفر ایرانی؟ گفتم 10 نفریم. گفت چرا انقدر کم؟ گفتم برای ویزا گرفتن یه خورده اذیتمون کردن. دیگه خوشوبشمون تموم شد و رفتیم و دمش هم گرم، تا فهمید من ایرانیم سری من آورد بالا. راجع بدن نظرش چی بود؟ پشت رو میگفت خیلی عالیه، روبرو بهم گفتش که تو سینت بیشتر کار کن، رو بالا سینه. و من
چیزی که تو سینم پیش میاد همیشه اولین جایی که کات میشه و فیبر میشه سینمه و اون روزهای آخر باید حواسم باشه که تو آبگیری بالا سینم خالی نکنه. این داستان هستش. به به آقای هانیرام بودم واقعا. حالا درسته که تو کشور ما الان ساکن نیستم، ولی خب خیلی دیگه ایرانی 20 درجه یک دمش گرم هر جا هست، ایشالله که سلامت باشن. خیلی برام نوشتن، من دارم از رو اون چیزایی که حالا با بچه ها چتایی که داشتم صحبت میکنم راجع به نوید عالی. یه سوالی کردن نمیخواد مربیشو عوض کنه، مثلا یه مربی تاپ خارجی بگیره. آقا وحیدو؟ آره با احترام با آقا وحید به عزیز. هیچ بر آقا وحید قشنگ جای پدر منه، یعنی هم از لحاظ علمی فوق العاده پرن، هم از لحاظ مرامی تهشه. اصلا آقا وحید تا آخر عمر من باهاشم. ببین مثلا خیلی از حرفه‌ای‌ها مثلا جعفر غفارنژاد همین رابطه رو داره با آقا وحید، بهروز تابانی همین رابطه رو، حالا الا ماشاءالله خیلی هم آقا وحید شاگردای زیادی دارن، ولی معمولا یه خارجی دارن اینورم با آقا وحید ست میکنن کاراشونو. از این اتفاقا برای تو نمیخواد بیفته به نظرت؟ اگر بیفته قطعا باید خود آقا وحید بگه، در غیر این صورت من خودم با کسی کار نمیکنم. از این سوال سردردا ازت بپرسم. یکی از کارشناسای ما عکس نفر اول تو برام فرستاده. بله. نفر اولش عکسش اینجاست، میگه که نسبت سرشونه و بازوش و سینه‌ش رو شما مقایسه کنیم با آقای عالی نژاد خیلی فرق داره، یعنی میگه که خیلی پرتره، یعنی پروتره تا نوید عالی نژاد. راجع به این اگه بخوای صحبت کنی میگه آقا حق نوید رو نخوردن، رقیبش رو ببینین اینقدر بازوشه، سرشونهش بزرگتره، بالا سینه‌ش و قدش هم کوتاه‌تر، راحت‌تر پر کرده. من با این حرفشون مشکل دارم، خب قبول نمیکنم حرفشونو، ولی اصلا بگیم حرفش درست. من چرا دهم شدم؟ اول نشدم، دوم نشدم، سوم نشدم، واقعا منم چهارم. گفتم چرا نهم نشد. تو همین یعنی که داوری کلا، حالا یادم نمیدونم خصومت شخصی بوده چی بوده دیگه، دهم. یعنی من اگه شرکت هم نمیکردم دهم بودم دیگه، اسمم اونجا بود. خب ولی اون شخصی که اول شدش تو بک استیج خیلی دوست داشتم یکی بود میدید، یعنی من بودم آقا وحید بود ولی هیچ خبرگزاری نبود که ویدیو بگیره. این بنده خدا هم درصد چربیش بالا بود، هم آب داشتش، هم مثلا اون کمر و سرشونه اچه. پس تی و وی این وسط چی میشه؟ پر بودنه اوکی. بعد اگر معیار پر بودنه پس مستر المپیا چیه؟ علی بلال نفر دوم، کات بدن زیبا سایز آنچنانی نداره. رایان تری کات زیبا سایز آنچنانی نداره. پا اونا چی هن؟ اگه معیار برای هندیاس اون چی میگه؟ اگه معیار برای مستر المپیاس هندیا چی میگه؟ علی بلال هم این مسابقه شرکت کرده. علی بلال میاد تو هند شرکت میکنه، چهارمش میکنن، میره یه کشور دیگه مسابقه میده، جواز رو میگیره، میره مستر المپیا دوم میشه. اوه دمشون گرم. یعنی فکر کنم یا باید وحید بادپه باشیم بریم هند بتونیم جواز بگیریم، یا اصلا کلا وحید که منفی فوق العاده فیلالش است، فوق العاده است. ولی تو مسابقه، حالا خودم کاری ندارم، آقای حمید مهربانی فیزیک کلاسیک بود تو بخش حرفه‌ای‌ها، اصلا من نزدیک میدیدمش واقعا مرمورم میشد. فوق العاده بدن زیبا، چگال، اصلا واقعا من تا حالا بدن به اون خوشگلی ندیده بودم من نزدیک. این بنده خدا رو دومش کردن. بعد نفر اول هندیه بود که اصلا کنسل، واقعا کنسل بودش. یعنی نفر ششم و اول کنار هم دیگه عکس دارن، بازم نفر ششمی نفر اولیه بهتره. یعنی قشنگ بهتون بگم حمید مهربانی هم اونجا سرشو بریدن. بعد تو هند نفر آماتوری که میاد قهرمان میشه، میاد نفر اول اوورالی فیزیک میشه، سوم میشه. بعد اینو استناد میکنن میگن نوید اگه آماتوری شرکت میکرد حتی طلا هم نمیگرفت. بعید نبود. از هندیه چی خیلی بعید با نیست. دشمنی دارن دیگه، جاهایش خیلی عجیب و غریبه. یه صحبتی میکنن میگن نوید عالی نژاد زود شروع کرد مسابقه حرفه‌ای رو، یعنی میگن یه متدی که هست
اینه که شما وقتی حرفه‌ای میشی یه 2 سال کار کن، یه ذره جزئیات به بدنت اضافه کن، یه ذره لول اپ کن، بعد بیا حالا شروع کن مسابقه دادن، استیج‌های مختلف رو تجربه کن. ولی این صحبت میگن نوید بلافاصله اومده، اون زمانی که باید به خودش میداده برای اون پیشرفته رو نداده. من یه مثالی براتون بزنم. شما یه شغلی رو شروع میکنی، اگر همون ابتدا یه پیشرفت خیلی زیاد کنی، شما سوخت دادی چون دیر شروع کردی. منم سوخت دادم چون دیر شروع کردم، چون براتون رزومه‌مو گفتم خیلی سریع به اون چیزایی که میخواستم رسیدم و من چند روز دیگه 29 سالم میشه و تا 36 سالگی 37 سالگی میخوام مسابقه بدم. این 7-8 سالی که دارم و قطعا توش مستر المپیا هست، مدال طلای مستر المپیا هست، اینو بهتون قول طلای میدم. مستر المپیا بهتون قول میدم 7-8 سال دیگه. و من تا حالا نمیدونم، خودتون خیلی وقت منو میشناسید، تا حالا دید من استوب کرده باشم؟ نه واقعا اینو من رو به پیش رفتم، مغزم اینجوریه، زندگیم اینجوریه و چیزی که هستش خیالتون راحت، من زود شروع نکردم، دیرم شروع کردم. یکی از نسل اولیای فیزیک برای من نوشته که آقای فتحی تو جعبه سیاه قبلی آقای عالی نژاد گفت من اگه با آقای کاشانکی مسابقه بدم میبرمش، ولی بهش بگین محمد کاشانکی رفته سوم هنریکسون و رایانتری شده 2 هفته بعد المپیا، این تو هم آسیایی بودن، تو اون دسته شکستشون داده. گفتن که یه ذره با غرور صحبت میکنه نوید عالی نژاد. محمد کاشانکی که من عاشقشم، واقعا دیوونشم و خیلی خوشحالم که خیلی هم میگن بدن شبیه محمد کاشانکیه و از همینجا بهشون عرض ادب میکنم و حالا بازم با احترام به آقای محمد کاشانکی، اون سالی که اونا مسابقه دادن خب قطعا بدنشون با الان فرق داشت، لول الانو که نداشتن، درسته یا نه؟ پس این نمیتونه معیار خوبی باشه. یعنی اگه این بدنه تو اون مسابقه کره محمد کاشانکی بود، شما چندم میشدی، محمد چندم؟ اول یعنی شما هنریکسون قهرمان خب اون المپیا بدن اون رایانتریو. لولی که اون سال داشتن خب ضعیف بود. شما الان اون بدنشو با این بدنش الان قیاس کنید، الان برم کنارشون وایسم من اوت. خب ولی برای اون سالشون بدنشون ضعیف بود. متوجه این چی میگم؟ تو اون جعبه سیاهه یه جمله قصاری داشتی، میگفتی که آقای اکبرزاده مس المپیا رو از نزدیک دیده، اون سال ادموند اول شد، گفته که تنها تفاوت تو ادموند اینه که اون رنگ پوستش تیره است، شما روشن، یعنی اینقدر شبیهین. الان به نظر این صحبت رو نمیدونم خودت نظرت الان این اوکیه؟ این یعنی اینقدر نزدیکیم به هم؟ نزدیک بودنه. میدونی میخوام سوالم اینه که به نظرتون حرف درست بود؟ مثلا آقای اکبرزاده درست گفته همچین حرفی یا خیلی قلوف داشته توش؟ ببین من نمیتونم راجع به خودم نظر بدم، خب ولی قطعا تمامی مربی‌ها دوست دارن که به شاگردشون انرژی مثبت رو بدن، یه بذری تو ذهنشون بکارن و اون شاگرد با فکر کردن به اون رشد کنه. شاید اینطوری بوده، شاید هم واقعا خوب بودم، من نمیتونم راجع به بدن خودم نظر بدم. یکی از کارشناسای دیگه‌مون گفته که سایز نوید عالی نژاد نسبت به وزنش خیلی کمه برای فیزیک. بعد من حالا طبق چیزی که هست، من حالا نمیدونستم باید چند کیلو باشی، گفتم که خب نسبت قد و وزن داره فیزیک، گفته که ایشون باید 100 کیلو باشه نهایتش. من یه توضیح براتون بدم، 101 کیلو 400 یا 600 گرم انتهای وزنیه که من میتونم باشم. باش. من رو استیج هند 100 کیلو 200 گرم بودم. حتی قد منو اشتباه زدن، 1 سانت پایین تر زدم، من نرمال وایساده بودم، راست وای نستاده بودم، 1 سانت پایین تر زده بودم، به من گفتن تو باید 98 تا باشی، گفتن اووری بالاتر از وزنی 98 تهشه. گفتم او دوباره بگیرید، لباسمو عوض کردم، یعنی در آوردم کامل، سیخ وایسادم، قد رو درست زد و
وزنم هم 100 کیلو بود، گفت خب الان اوکیه، تا 101 کیلو و 400 گرم یا 600 گرم جا داری. و نمیدونم اون دوستمون من از نزدیک دیده. حالا کاملش کنم، خیلی باحال نوشته زده که ایشون باید 100 کیلو باشه، شما ایشونو با یه 100 کیلو مثل نوروزی شاگرد اویسی مقایسه کن، میفهمی که وزن ملاک حجیم بودن نیست. من این بنده گفته محمد نوروزی 100 کیلوه، مثلا نوید آل‌نژاد هم 100 کیلو، اون چقدره مثلا سایز و ابعادش، ولی نوید آل‌نژاد تو اون فضا نیست. فیزیکارن ایشون. آره خیلی هم شاگرد حرفه‌ای هم داشته. حالا میگم این امانت داریه که اسم نبرم، ولی آره محمد نوروزی هم میگم فیزیکارن. نه بیلینگ کاره، میگه آقا اگه 100 کیلوه اون آقا هم 100 کیلوه این آقا هم 100 کیلوه، پس چرا اون انقدر چگالی و حجمه اصلا عجیب غریب تره تا نوید عالی؟ خب بستگی ازن به اون استخوان قدش هم کوتاه‌تر از توه، ولی خب میگه اینو ملاک گذاشته که آقا نوید عالی اون حجم و سایزش برای فیزیک کمه، بعد پرتر شه. آخه پرتر بشه، من همون وزن استخونم شاید بالاتر از همون محمد نوروزی که شما میگید باشه. خب بله اینم هستش و قد منم قطعا از ایشون بلندتره همونجوری که شما گفتی. بله. و من بخوام بازم عضله اضافه کنم اوور ویت میشم، یعنی از وزن 101 کیلو میزنم بالاتر و این ولی جزئیات نداره. چی گفتن؟ جزئیاتش خیلی کمه. یه کارشناس دیگه مونه، من میگم خیلی ها پرسیدم، یکی گفته این کارشناسمون گفته وی کامل رو نداره، جزئیاتش هم کمه. خب طبق این چیزی که اینا میگن من تو اسلام شهرم نباید مقام بیارم. بعد چه جوری میشه هر مسابقه‌ای که من دادم طلا شده فقط یکیش نقره شده، حالا اینم اومدیم دهمی شده. اگر جزئیات ندارم، اگر وی ندارم، اگر تی ندارم، اگر عضله کم دارم، پس این همه موفقیت از کجا میاد؟ یه یادی هم کنم از مربی سابقت محمد سلیمی، میدونم هم که حالا اصلا از موقعی که حالا جدا شدین از هم اصلا ارتباطی نداریم با هم، میدونم زیادم اصلا اوکی نیست رابطتون، ولی چرا نه این یه تیکر شما دارید اشتباه میگید. نه میگم یعنی اینجوری نیست که تلفن بزنین حال همو بپرسین برین باشگاه همدیگه رو ببینین. ولی من قبل برنامه‌مون با محمد صحبت کردم، گفتم که نظر راجع به نوید و چقدر قبل از اینکه نظرتون رو بگید من بگم من و محمد سر یه مسئله قطع همکاری کردیم، ولی بزرگ منه و هر موقع ببینم بهش احترام میذارم. دوست صمیمی بودیم و الانم هر جا هست موفق باشه. من خیلی چیز ازش یاد گرفتم و امیدوارم که موفق باشه و ما رابطمون با اینکه در ارتباط نیستیم ولی هر جا صحبتش میشه من هواشو دارم. یه دوری و دوستی الان به اصطلاح هستش. من توقع داشتم که محمد هم الان بگه آره آقا دیدید هی گفت اینو میبرم اونو میبرم خراب چه، ولی محمد سالم خیلی شیک، اصلا من خودم الان اسمش هم میبرم برای اینکه خیلی قشنگ صحبت کرد. به من گفتش که آقا هر فیزیکار حرفه‌ای حال حاضر ما تو هند میرفت اوت میشد، نوید بهترین عملکرد داشته و اینکه مسابقه هند یه مسابقه ای که حالا نمیشه بهش زیاد اتکا کرد و ورزشگاه. گفتم آقا زود شروع نکرد بیاد تو حرفه‌ای. خب به نظر من آقا ورزشکار حرفه‌ای باید بره 10 تا استیج رو ببینه، یواش یواش جا بیفته، بیاد تو اون قالب و خودشو پیدا کنه. گفت به نظر من خیلی کار درستی کرد و میگم من خیلی خودم برام جالب بود که محمد اینقدر ازت تعریف کرد و دمت گرم خیلی اخلاق باحالی داری. من توقع داشتم الان بگه آقا دیدی خراب کرد اون موقع که با من بود چقدر خوب بود الان اینجوری شده، ولی دیدم نه واقعا اصلا اخلاق خاصی داره. آره راجع به صحبت‌های محمد که آقا باید 10 تا 15 تا استیج بیاد، دقیقاً همینه. یعنی دیگه خیلی لول بالاست تو این مسابقات، باید هی مسابقه شرکت کنی تا اون طلا رو بگیری و بری تو مستر المپیا بتونی جواز رو بگیری. حالا این نشد بعدی نشد بعدی، من اصلا 10 تا دیگرم آخر بشم بازم من ادامه میدم، باید من مستر المپیا رو ببینم. این هدفیه که تو ذهن من هستش.
گفتی متولد دی، آره دیگه متولد دی ماهی، گفتی چند روز دیگه 29 سالم میشه. یکی از خصوصیات دی ماهی ها اینه که میگن خیلی خود بزرگ بینن. حالا نمیدونم. خود بزرگ بین، شاید دارید درست میگید، ولی همون خود بزرگ بینی کمک میکنه، بلند پروازی کمک میکنه که پیشرفت کنی. یعنی من خودم از هر نظر قیاس میکنم با 3 سال پیشم، 4 سال پیشم خیلی پیشرفت داشتم. شاید همون خود بزرگبینی کمک کرده. و یه چیز دیگه، کل آدمای کره زمین رو نمیشه به 12 قسمت تقسیم کرد که مثلا هر ماه یه شخصیت جدا داره. پس این حرفم میتونه درست نباشه. نه واقعا بعضیاش که درسته، مثلا خوردادی یا مودیان که اینو 100، یعنی 100 من بهش رأی میدم. اینو که اصلا نمیشه انکار کرد. ولی خب راجع به دیمایی هم خیلی مثلا دقیقا میخونم و میبینیم، مثلا خیلی شبیه قالبه. پیگیر و تا به اون چیزی که میخواد نرسه بیخیال نمیشه و این هستش واقعا. راجع به یه سوالی، چند روز پیش رفتیم مسابقه؟ هفته پیش دوشنبه، 7 روز پیش. 7 روز پیش. دلار چقدر بود دوشنبه هفته پیش؟ من 75 گرفته بودم یه 2 روز قبلش، یعنی 9 روز 75. پیش. آخ. 7 روز پیش دلار 75,000 تومان بوده. دوشنبه هفته پیش دلار 75,000 تومان بوده. این دوشنبه دلار 82 خورده ایه. یعنی فکر کنم این برنامه رو ما بچه ها ادیتشو بزنم بذارم براتون، زمان انتشارش $100 تغییر داشته. و چی بگم واقعا، اصلا برنامه ما ماهیتش ورزشیه، ولی این شرایط رو آدم میبینه. حکم اون آدمی رو داریم خونمون آتیش گرفته، انقدر داره زبونه میگیره که میگیم آقا با یکی دوتا سد آبم خاموش نمیشه. نشستیم اینجوری داریم آتیش ها رو نگاه میکنیم، هیچ کاری هم نمیتونیم کنیم. امیدوارم حالا یکی دلش به درد بیاد، یه کسی که دستش تو کاره دلش به درد بیاد. واقعا دیگه این حق ما نیست دیگه. یعنی خسته ایم، به خدا خسته شدیم. یعنی اصلا به عنوان یه شهروند میگم اینو، من خسته شدم از این که هفته پیش تا الان اینقدر، حالا هر روز میخوابیم دلار زیاد شده، تو اینستا میام اون چیزه رو گذاشتن دلار رفت بالا، نمیدونم. یه جمله هم بگم، این از من 33-4 ساله به جوانای 21-2 ساله، نه کسی به فکر شماست تو زندگی شخصیتون رو میگم نه نمیدونم با رفتن کسی شماها اذیت میشین، زندگیتون نابود میشه، نه نمیدونم کسی بهتون گفت بری میمیرم فلان، اینا همه چرت و پرته. و با این بحث اقتصادی و این داستان ها اصلا فکر آیندهتون هم نباشید، تو همین الان زندگی کنی. یعنی آینده نگری و بگیرم پول رو جمع کنم پس انداز کنم، همش چرت و پرت. ماها کردیم پشیمونیم، ماها کردیم حالمون هم داره به هم میخوره. شماها این اشتباه رو نکنیم. و با این دلاره و این وضعیته که میری مسابقه میدی، باید بگم واقعا برای خود من توی قهرمانی، همینطوری هم هستی. واقعا یه پدیده واقعا تو فیزیک حرفه‌ای. من خیلی وقتا کامران تمرینای پشت تو میذاری میاد میگه علی زیر بغل و چقدر گنده هستین، چقدر فوق العاده است. و ما با صحبتایی که باهات کردیم به نظرم چند سال آینده این تیکه های این فیلم ها رو استفاده کن، بگو یه روزی اینقدر سخت به من تاختم ولی من ساختم اون چیزی که میخواستم. دقیقا. من تا اینجایی که اومدم هر دفعه بهترین مقام رو آوردم و کلی تشویق شدم. اولین دفعه است که نفر آخر شدم، حالا به حق یا ناحق، و دیدم چقدر پشتم خالیه. ولی این مسیر ادامه داره، راه من ادامه داره و من رو به پیش رفتم. انشاءالله چند سال آینده منو تو مصر خواهید دید. نوید، ما خیلی مخاطب 10-80 داریم، بچه‌های جوان. یادم تو جلسه قبلی گفتی که من برای اینکه حالا بتونم توی باشگاه تمرین کنم و اینا، تو باشگاه کار میکردم، باشگاه رو ترتمیز میکردم، وزنه جمع میکردم. حالا ماشاءالله باشگاه خودتو داری، یه ماشین مدل بالا باحال خارجی هم داره و شرایط خیلی فکر کنم اوکی برات. یه ذره از این مسیره بر بچه ها بگو. ماها خیلی از بر بچه های 10-80 که مخاطب ما هستن الان دیگه اصلا امیدی به آینده ندارن.
هیچ برنامه‌ای ندارن، یعنی حقا باید بدیم بهشون. ما که اصلا دهه 60 و 70 که اصلا ترکی تباه شد، ولی دهه 80 الان شاید خیلی بی‌انگیزن، میبینن یه چیزایی رو. یه ذره از این مسیره بگو برامون. مسیر خیلی قشنگه، نمیدونم اینو بهش اعتقاد داری یا نه. میگن اون لحظه که میرسی نه اون مسیر خیلی خوشگل تر از اون لحظه‌ای که بهش رسیدی و داری حالا باش تا میکنی. دقیقا خیلی مسیر زندگی من عوض شد. من والیبالیست بودم، کنکور دادم، کنکور جوری شدش که افتادم دانشگاه، یعنی افتادش تو آبادان، رفتم نفت، اونجا دیدم والیبال ثمری نداره، رفتم بدنسازی، رفتم خدمت و تو خدمته یه جرقه خورد که یه دوستی به من کمک کرد. ممکنه این جرقه تو زندگی شما بخوره، اگر آتیش رو روشن کردید، نکردید ممکنه دیگه هیچ وقت اتفاق نیفته. شانس کمک میکنه، برای همه هم اتفاق میفته، برای شما هم اتفاق میفته، ولی سعی کنید باهوش باشید، ببینید و ازش استفاده کنید. آره من سرباز بودم، پولی نداشتم که بخوام هم غذامو اوکی کنم هم برم باشگاه. مجبور شدم اونجا کار کنم و اون تایم مربی می نوشت برام که مثلا 300 گرم فیله، من 100 گرم میخوردم، نمیتونستم، فیله هم نمیخوردم، سینه میخوردم. فکر کنم اون تایم کیلو 25,000 تومان بود، سال 99، و مجبور بودم اون شرایط رو تحمل کنم. صبح ساعت 4:30 صبح بیدار بشم، برم هوازیمو بزنم، بیام برم سر کار، دوباره شبش بیام برم باشگاه رو تمیز کنم و ببندم و دنبلا رو جمع کنم، آینا رو تمیز کنم. همه این داستانا بوده، ولی خدا رو شکر خدا هم کمکم کردش و قطعا برای شما هم پیش میاد. فقط صبور باشید دیگه، مسیر درد داره، پیشرفت درد داره، ولی خب باید سعی کنی از درد لذت هم ببری. بعد این اتفاقی که تو مسابقه هند افتاد، اولین تماس رو با کی داشتی؟ درد و دل بکنی براشا. اولین تماس رو با به کی زنگ زدی حالت خوب شه؟ من اولین تماس رو با دوست دخترم گرفتم. تماس گرفتم، بعد اون بر جیغ زد، گفت گرفتی؟ گفتم نه. گفت چی شد؟ گفتم دهم شدم. شوخی نکن، گفتم به قرآن دهم شدم. گفت دهم کی بودی تو؟ به قرآن عین همین دیالوگ. بعد دیگه یه خورده خندیدیم، همونجا حالم خوب کردش. گفتش کی میخوای بیای ادامه بدی؟ این جمله رو به من گفتش. یعنی نگفت آقا بابا کچل کردی ما رو، رژیم هم فلان چون بسار. اخلاق منو میشناختش سریعا برده سمت قضیه رو فانش کردش که من حالم خوب بشه و سریعا بهم گفتش کی میای شروع کنی. درجا اوکی شد. درجا. آقا یه دست داره پشت دورمین آقا. دمت گرم، دمت گرم. باری ممنون کلا چی ازش. بگم، واقعا خدا برای هم حفظتون کنه. از دل چقدر خفن. دهم کی بودی؟ به قرآن همینجوری گفت دهم کی بودی؟ و حالا خوبه، خدا رو شکر نوید ملی پوش بوده، رفته مسابقات جهانی مقام هم آورده. بنده خدا رضا حجار ما این مصاحبه گرفتیم ازش، رضا مدالو به کی؟ من گفتم حالا مثلا میگه به مادرم، حالا یه چیزی میگه. یه دفعه تو دورمی گفت گفتم این مدالو به کی میدی؟ گفت میدم به دوست دخترم. گفتم کی؟ گفت دوست دخترم. سر همین صحبت دستش از تیم ملی کوتاه موند و تیم ملی اونم تو دسته که فیزیک نتونست مقام بیاره. الان فکر کنم خیلی راحتی، تیم ملی نیستی و از اون داستانا و انفرادی اصلا یه آزادی خاطر خوبی داره، خیالت راحته، نه زیر نظر کسی هستی، نه کسی بهت حرفی میزنه، زیر بلیت کسی نیستی دیگه. اذیت هم نمیشی. نه به هیچ وجه. از لحاظ از لحاظ اینطوری سوالم بپرسم، اعزام با تیم ملی با این اعزامایی که حالا چند تا مسابقه خارجی رفتی انفرادی، کدومش راحت تره برات؟ یعنی کدومش راحت تر بود برات؟ نها کنید سوالم اینه آقا، منی که میگم تیم ملی و فدراسیون و این چیزا فرقی داره نحوه فقط اعزام من آب تو دل شما تکون میخوره یا نه مثلا انفرادی خیلی راحته ولش کن اصلا؟ بحث مالیشه دیگه. شما از لحاظ مالی قوی باشی تیم ملی خیلی راحت تر میری، ولی تو وقتی تیم ملی بودین خب هزینه ای از ما نگرفتن، اون رایگان بودن فقط قسمت مثبتش بود دیگه. غذایی بدن، نمیدونم پاداشی بدن، آقا به نمیدونم. ما 200 یورو داده بودن برای کل اون یه هفته‌ای که اسپانیا بودیم.
اون 200 یورو نمیدونم چی گرفتم یادم نیست. دمشون گرم. چی بگه آدم. یه سوالی ازت کنم. انتخابات فدراسیون بدنسازی نزدیکه، به عنوان یه ورزشکار پرو حرفه‌ای که خیلی امید بهش هست، شاید بیشتر از خیلی از ورزشکارهای فیزیک حرفه‌ایمون امید به تو، حالا حسین کریمی عزیز و بقیه دوستان هستن، خیلی امید بهت داریم که بریم مثل المپیا و برای کشورمون افتخار آفرینی کنی. برات مهمه اصلا کی رئیس فدراسیون میشه؟ اصلا دنبال میکنی همچین خبریو که آقا فلانی کاندید فلانی نیست؟ نه به خدا اصلا در جریان نیستم. یعنی چون تأثیری تو زندگی من نداره سعی میکنم بیخبرم باشم، چون اگر آدم بیشتر بدونه بیشتر عصبی اذیت میشه. میشه. دقیقا. هیچ تأثیری تو زندگی ورزشگاه تأثیر حرفه‌ای نداره نه، فقط فدراسیونو. شاید اگه آقای نصیرزاده بره MPC هم بیاد تو ایران، اون موقع شاید برای ما هم مثبت بشه که نریم توی کشور دیگه حقمون رو بخورن، 9 نفر اول هندی باشن، نفر آخر ایرانی باشه. تو رو خدا گوش بدید دیگه، تو رو خدا این صحبت ها رو ببینید، خیلی درد داره. میگه آقا اگه NPC بیاد تو ایران برای من حرفه‌ای خیلی فرق میکنه، دیگه نمیرم یه جا که داور هندیه، ورزشکار هندیه، همه زد و بنده و ساخت و پاختا رو بکنم، ما هم هیچی، همین هزینه دلاری کردیم و باید برگردیم. امیدوارم یه گوش شنوایی برای این داستانا باشه. یه نکته هم اینجا اضافه کنم آقا، هم انتخابات تهران نزدیکه، هم انتخابات فدراسیون بدنسازی، تجربه ورزش هیچ حمایتی از هیچ کاندیدی نداره. یعنی اگرم اصلا برنامه برای انتخابات نداریم، ولی اگرم کار کنیم سعی میکنیم فراجناحی باشه، از همه افراد و دوستان بذاریم. به خدا اصلا هم برای ما مهم نیست. من این سال پیش یه بنده خدای گفت آقا بیا فلان سمت رو به تو فدراسیون بدم که با هیته کاریم میخونه. گفتم آقا من ساعت 11 12 صبح تازه از خواب بیدار میشم، اصلا نه علاقه ای دارم تو سیستم باشم نه چیزی، همین تو این اینستاگرام فضای مجازی به خدا خیلی راحت ترم. ما اصلا و ابدا از هیچ فرد و هیچ گروه و هیچ جناحی حمایت نمی کنیم، همچین برنامه‌ای هم نداریم. فقط دو تا عزیز هستن به نظرم اگه تو تهران، و دو تا عزیزم تو انتخابات فدراسیون هستن که اگه انتخاب شن خیلی فرق میکنه برای ورزشکارا. تنها کاری که از دستمون برمیاد اینه که دعا کنیم برای اینکه یه ذره حال ورزشکارا خوب شه، این دوستان بیان رأی بیارن. و اینا صرفا هیچ رأی و هیچ برنامه و هیچ کاری نداریم که آقا بیان بگیم آقا انتخابات اینجوریه و اونجوریه. اصلا و ابدا ما هم مثل نوید آل نژاد اصلا برای ما هیچ فرقی نداره که آقا کی میخواد بیاد کی نمیخواد بیاد. هر برنامه‌ای داریم مال خودتون، برید ایشالله که موفق باشید. نوید یه ذره روند آماده سازیت بگو برامون. من یه صحبتی با هم میکردیم، میگفتی که مسئولیت خیلی شدیدی پیدا کردم، حتی تا دم اتاق عمل و جراحی هم رفتم و خیلی شرایط سختی بود. من استارت آماده سازیمو زده بودم و 1 ماه گذشته بود، سرشونه من در رفت. سرشونه من در رفتش، بعد من هولوش 10 تا 11 تا دکتر رفتم، یعنی کل تهران رو زیر و رو کردم. هر دکتر خوبی که بگید من رفتم، هر کس میدید یه نگاه مینداختش امارای عمل. عمل چقدر باید بخوابم؟ چه جوریه؟ 1 سال باید بری بخوابی کامل، نمیتونی وزنه بزنی. بعد از اونم سبک گفتم بابا من خیلی عقب میافتم. خیلی همینجوری همشون انرژی منفی دادن تا آخر یه دکتری پیدا کردم گفتش آقا شما ورزشکاری، بافتات قویه، زود اوکی میشی، من با فیزیوتراپی اوکیش میکنم. ولی 2 ماه طول کشید دیگه. 2 ماه حال بد، روحیه بد، دست به وزنه نمیزدم، فقط میرفتم پا میزدم یه روز در میون. و من یه بدن داغونو توی 5 ماه رسوندم به این بدنی که روی استیج هند میبینید و بهترین بدن کل عمرم بود. من روی استیج ژاپن 95 کیلو بودم با درصد چربی بالاتر، اینجا 100 کیلو 200 گرم بودم، فوق العاده کات. یعنی قلبم هم دیگه داشت دیده میشد. یعنی آقا وحید روز آخر اومدش منو چک کرد، گفتش من دیگه نمیدونم چقدر دیگه این بدن جا داره کات بشه. پوست شفاف، عضله شاداب، همه چی خوب بود. یعنی واقعا حیف اون استیج. و خب میدونم وقت زیادی میذاری برای این اینستاگرام، تو این اینستاگرام هستی،
بهترین صحبت، چون میگی من بدترین عنوان تا قبل این مسابقه نایب قهرمانی بوده و بیشتر تو کریر ورزشی بیشتر مسابقات طلایی شده. بدترین کامنت و بدترین صحبتی که تو این اینستاگرام راجع به خودت دیدی بعد این مسابقه رو میشه بهمون بگی؟ والا حالتو خراب کرد، گفتی بابا ای بابا چی میگی؟ کم نبودن، ولی آخه بدترینشو خورد تو ذوقت، بابا چی میگی آخه؟ حضور یه بنده خدایی نوشته بود آقا باختو گردن بگیر دیگه، عضلاتت اصلا شاداب نبود. و من رفتم پیجشو دیدم و اون درصد چربی که اون بنده خدا داشتش اصلا در حدی نبود که بخواد نظر بده، ولی دیگه حال منو خراب کردش اون لحظه. ولی کلا من 1 ثانیه 2 ثانیه، چون من امسال خیلی رو ذهنم کار کردم، منتالی خیلی قوی شدم. من همیشه نزدیک مسابقه خیلی از لحاظ اعصاب ضعیف می شدم، ولی امسال اصلا خیلی کنترلم رفت بالا، صبرم زیاد شد. چرا چیکار کردی این اتفاق افتاد؟ صحبت با خودم قبل از خواب. جدا؟ آره قبل از خواب. اینکه شما وقتی با خودتون صحبت میکنید ناخودآگاهتون رو آماده میکنید، مثلا قبل از خواب، و بعد از اون روتین زندگیتون طبق همون حرفایی که شب با خودتون زدید پیش میره. اینو به همه هم پیشنهاد میدم. ازا بازش کن برامون قبل از خواب با خودمون راجع به اون قبل از پلنا و خواب برنامه. من کاری که میکنم قبل از خواب چیزایی که دوست دارم بهشون برسم و تو ذهنم تداعی میکنم و به حرف میگم که تو باید موفق بشی، تو باید پول بیشتری در بیاری، مثلا تو اینستاگرام باید به 1 میلیون برسی، تو یوتیوب باید مانیتایز بشی. همین صحبت ها میره تو ناخودآگاهتون و کم کم براتون پیش میاد. شما هر هدفی دارید قبل از خواب حتما با خودتون تکرار کنید. اگر هم میخوایم معروف شیم بگیم بیرانوند، اسم بیرانوند رو بیارین معروف بشین. دمت گرم. خیلی کلا میگم نوید آل نژاد، من 2-3 دفعه باهاش صحبت کردم، خیلی اصلا یه چهره، یه شخصیت باحالی داره. از اون دیسیپلینای خاص قهرمانای حرفه‌ای داره واقعا. امیدواریم که حالا ببینیمش تو این فضاه و این بشوره ببره دیگه. یعنی مسابقه بعدیشو باید یه کاری کنه که عملا بشوره ببره، هر خاطره بدی برای ما گذاشته الان. نوید، مسابقه بعدی چون میدم خیلی اهل برنامه ریزی و اینا هستی، انتخاب کردی فکر کنم دبی پرو وای میسی. نه اتفاقا دبی زد و بند، خیالتون راحت. خب مثلا نمیخوای بری کنار، چون چهرهای نامی زیاد میان دبی پرو، مثلا ریمون ادموند هم پارسال اومده بود. درست. وایسی ببینیم واقعا تو سفیدی اون تیره اون تیره. نه من مسابقم تازه تموم شده، یه ماه برای ریکاوری و پی سی تی و اینا نیاز دارم و بعدش دوباره استارت میزنم، ولی میتونم بهتون قول اینو بدم که 4 ماه دیگه دوباره یه استیج دیگه رو تجربه کنم. من مسابقه میدم، یعنی چند تا حالا هر کدوم تلاشت شد، ناامیدم نمیشم تا اینکه من جواز بگیرم. حالا امسال شد نشد، سال آینده نشد، سال بعدش من مسابقه هم میدم. با کسی هم کاری ندارم، حرفو کلا میخوام بزنن پشت من دیگه. من سعی میکنم گوش ندم و ادامه بدم. کلا تخمشو داریم میکاریم باز در میاد. این استوریش بعد مسابقه بود خیلی باحال بود. یعنی من تا دیدم گفتم نوید ما اینو برداشتیم پستش کردیم. همینو واقعا اش اعتقاد داری؟ 100%. و بدترین کامنت رو ازت پرسیدم، بهترین صحبتی که یه غریبه با تو این اینستا بعد این مسابقه کردم بهمون بگو، به دلت نشست، حالت خوب شد. یه هندیه بود انگلیسی صحبت میکردش، اومدم با این بعد مسابقه که مثلا من دیگه کنسل شده بودم، اومدش تو هند خیلی با من عکس میگرفتن، یعنی بیرون میرفتم روزی مثلا 50 تا 60 تا رو هوا مثلا با هم عکس میگرفتن، خیلی بدنساز دوست دارن. بعد استیج اومدم دید که من کنسل شدم اونجا، اومد عکس گرفت و صحبت کردش که تو حقت اولی بود ولی اینجا هند، همه چی از قبل فیکس شده. اینو به من گفتش، یه آب رو آتیشی بود. حالم خیلی بهتر شد که یه هندی داره این حرفو میزنه که همه چی از قبل فیکس شده بود. من حالا سال 97 بود فکر کنم، الان
خیلی با هم فاصله گرفتیم از هم، شاید راحت بگم همدیگه هم فالو نکردیم، آنفالو کردیم همدیگه رو. آقای رضا لک سال 97 بود اولین سفر خارجی برای بچه های تجربه ورزش رو زحمتش رو رضا کشید. واقعا رفتیم این مسابقه رو، این شرو کلاسیک رو از نزدیک دیدیم. ولی خب یه فرقی که داشت اونجا، من یادمه محمود آزادی رو دوم کردن، رضا لک ریخ مسابقه رو به هم. یعنی من دمش اونجا گرم، واقعا دمش گرم، گفتم خدا پدر مادرتو دمش گرم. بیامرزه. کاشکی همچین شخصیتی هم اونجا بود. یعنی من یادمه بعد انگلیسی هم اصلا انگلیسی بلد نبود موقع. الان ماشاءالله کاناداست و خیلی اوضاعش هم خوبه، امیدوارم تن و بدنش هر جا هست سالم باشه. من یادمه میگم محمود بگی به داورا با زبون فارسی رسون که آقا یه بار دیگه چالش بین اینا بنداز. ما میگم شوک شدیم واقعا. هر یعنی جا از سریع سلامت همچین شخصیتی اونجا نبودش که بخواد همچین کاری برای من کنه. آره الان از هند گفتیم، مثلا گفتم بی‌معرفتی اسمشو نیارم، واقعا هر جا هست تنش سالم باشه. رضا تقدسی مثلا من یادم اونجا ازش فیلم گرفتم که مثلا رضا بیا فلان، رضا اوت شد. بعد به خدمت عرض کنم حسین قنبری بود اونجا اومد، مثلا حسین هم باید اول میشد دوم شد، آرش اسکندری بود اونجا دوم شد. یاسین لک یادمه، یاسین لک میگم آقا من پشت دستمو داغ کردم دیگه هند پولم بدن نیام مسابقه بدم. بعد رامتین نادری بود فکر کنم اونجا طلا گرفت اگه یادم باشه. علی فولادوند اونجا حرفه‌ای شد. خیلی اصلا میدونی انگار مثلا دو سه تا دسته رو میبندن کلا میگن آقا بدین هندیا، یه دسته رو دیگه شل میکنن. قضیه‌ای که هستش تو هر دسته 3 تا کارت حرفه‌ای داره. خب اون موقع یه ولی دونه بود. امسال مثلا 3 تا بود تو هر دسته. امسال اصلا میگیم 3 تا کارت حرفه‌ای تو هر دسته بود، ولی توی جواز کلا 2 تا جواز داشت، یه دونه فیزیک کلاسیک، یه دونه فیزیک، یه دونه داشتش و قطعا هند اون جوازه رو برای خودش نگه میداره، ولی کارت حرفه‌ای خب دستش بازتره. 2 تا رو میده به هندیا، یه دونه رو میده به یه کشور دیگه که سال دیگه هم بیان. این سیاستشونه. دمشون گرم دیگه ماشاءالله. یه تیغیه که همه جا میبره و همه جا هم ورزشکارا خیلی مظلوم واقع میشن. دقیقا تو مسابقات داخلیمون هم خیلی این چیزها رو ما دیدیم و از نزدیک تماشا کردیم. صدامون هم در میاد ولی مثلا تأثیر و اینا کلا اصلا قفله. یه ذره یواش یواش صحبتامون رو جمع کنیم. خیلی چهره قوی داری، دمت گرم. از لحاظ روحی و منتالی واقعا یه ورزشکار باحالی هستی. من خودم خیلی ازت نقد کردیم، اول اینکه خیلی حرفه‌ای که انقدر راحت گوش دادی به این نقدا. میدونم که شاید خیلی هم بهت گفتن آقا اصلا نرو تو برنامه اینا خرابت میکنن و از این صحبتا که حالا پشت سر جعبسی ها متاسفانه زیاد زده میشه. دمت گرم اومدی و اینکه امیدوارم که ببینیم دیگه، ببینیم بهتر کنین اصلا استرجاع. خیالتون راحت، این قول از سمت من دارین که من هر چند تا مسابقه نیاز باشه میدم، جوازو میگیرم، مستر المپیا میرم و مدال مستر المپیا رو من میارم تو ایران. خیالتون راحت. تلاشو چه رنگی واقعا دوست داری؟ راحت بگم بحث روحیه دادم به خودت یا نه واقعا برنامه ریزیشو کردی؟ من تو خودم میبینم و برنامه‌ریزیشو 100% کردم. 8 ساله شما یه بذر رو بذاری درخت میشه. 8 سال ادامه دار میخوای بری من جلو. 8 سال تایم دارم، میرسم بهش. خیالتون راحت. خیلی هم عالی. یه صحبتی، بعضی از دوستای عزیز که تیم میبرن بعضیاشون دلا و پهنا از ورزشگاه پول میگیرن. آقای که تیم اعزام میکنی، کمترین کاری که شما برای ورزشکارات میکنی اینه یه زحمت به خودت بدی، نتایج بچه ها رو بنویسی، یه عکسی فیلمی چیزی با گوشی خودت بگیری بفرستی ما بذاری. من الان دیدم این تو ورزشکار پیام استوری آی تجربه ورزش خجالت بکش نمیدونم اما هیچی نذاشی من پرو شدم من قهرمان شدم. گفتم آقا به خدا من نمیدونی مثلا کجا باید برداری. ببین مثلا آقای رسا
تیم میبره برای ما میفرسته نتایج و عکس بچه‌هاشو میفرسته. قدیم لاماسیا آقای صاحب زمانی این کارو میکنن، همیشه میکرد. آقای حسن خسروآبادی تو کیمیا مکمل این کارو میکرد. حالا یه وقت خدا نکرده کسی از قلم نیافته. مهدی جابری و من یادم همراهاش برای ما فرستادن، آقا مهدی طلا گرفت، مهدی پرو شد، مهدی جواز گرفت. آنلاین به ما میگفتن، ما هم بالاخره وظیفمونه، کیف میکنیم، هموطنمون تو این بحث معیشتی خیلی سخت میره قهرمانی میاره اونور آبای کشورمون، وظیفمونه بذاریم. مثلا این هزینه و این چیزا هم نداره. آقای اکبر خزایی تیم مرد اتریش بکنم، تیم مرد هلند، برای ما فرستاد آنلاین نتایج آقا مهدی ارزشمند و بقیه بچه‌ها رو فرستاد. دمشون گرم میفرستن. بعد حالا یه آقایی که دلا و پهنا میاد از بچه‌ها پول میگیره، به خودش زحمت نمیده آقا 4 تا چیز اسم برای ما بفرست، آقا فلانی تو این دسته دوم شد، این اول شد، این کارت گرفت. و بچه‌ها هم نباید ما ناراحت شن، یعنی نه تقصیر ماه نه تقصیر ورزشکاره، 100% تقصیر اون آقایی که تیم برده نتایج نمیفرسته برای پیجا که آقا این نتایج بچه‌هاست، الحمدلله شماره همه پیجا هم همه دارن. اینو کار کنیم برای بچه‌ها. بالاخره ما کم کم یه استوری که میتونیم بزنیم، ولی خب دوستان نمیذارن ورزشکارا، اما ناراحت میشن. اینو گفتم بگم که اصلا و ابدا هیچ قصد و هیچ غرضی نیستش که راجع به این اصلا فکرام ذهناتون رو پاک کنید. باید برای ما بفرستن نتایج، ما سعی میکنیم بلا فاصله کار کنیم و کیف میکنیم، باعث افتخار ماست. من حالا نزدیکاتون هم حتی بفرستم ما انجام میدیم. من یه مسابقه برای یکی از بچه‌ها بود، حرفه‌ای شده بود، ما گذاشتیم آقا فلانی حرفه‌ای شد، دمش گرم. من دیدم بچهای آبادان اگه اشتباه نکنم گفتن آقا این آقا نفر دوم اوورالی شده، کارت گرفته، نفر اولش هم ایرانی فلانیه. من به یکی از دوستاش گفتم آقا لطفا این شماره ما اینو برای ما بفرست، عکسی داری، فیلمی داری، هیچ ترتمیز برای ما بفرست، سری کار کنیم. که حالا دمشون گرم فرستادن، گذاشتیم، فهمیدن هیچ نیت بدی نداریم. دوست عزیز این کارو لطفا انجام بدین، چون خیلی کار ما رو سخت میکنه. بچه‌ها هم ازمون توقع دارن، کاملا هم به حق این توقعشون، و این کارا رو انجام بدیم برای ورزشکار. به خدا اصلا سخت نیست، نتیجه رو بنویسین راحت ارسال کنین، انشالله که این کارا رو انجام بدین. نوید چیزی بوده ازن نپرسیده باشیم؟ یه صحبت پایانی دارم بفرمایید. راجع به مسابقه. برای من کامنت گذاشته بودن که شما وقتی قیاس میشی که کنار نفر اول دوم باشی. باید به اون دوست عزیزمون بگم که ما 10 نفر بودیم که مسابقه میدادیم، 5 نفر اولی که صدا کردن من بودم و 4 نفر دیگه و خوبم بودن، بد نبودن. ما رو گذاشتن کنار و بین اون 5 نفری که من میگم خودشون فیکس کرده بودن رقابت رو برگزار کردن که ما تو تصویر کنارشون نباشیم که بعداً بتونیم استفاده کنیم. این قضیه. و من تا حالا تو مسابقه ای نبودم که ارنج رو عوض نکنم، تو این مسابقه عوض نکردم عزیز دلم. ولی معلومه واقعا دلت خیلی پره از این داستان. حالا با اطرافیانت اگه فرد خاصی هست تو دوربین ازش صحبتی داری براش، تشکر میخوای کنی، حتما انجام بده. و خیلی ها برای من زحمت کشیدن و من سعی کردم امسال کمترین دردسر رو برای اطرافیانم داشته باشم، ولی بازم مثل هر سال مادرم خیلی کمکم کرد، مخصوصا تو غذا درست کردن و دمش گرم. انشالله که همیشه سلامت باشه و من غلامیشو کنم. مامانا واقعا پاکارترین آدمان برای بدنسازا، یعنی پا به پا رژیم میگیرن، غذا دور، فقط تمرین نمیان دیگه. دمشون گرم. یه خدا مادر تو برات نگه داره. ان شاءالله یه فیلم میواز رونی کولون دیدم مثلا اصلا اشکاش ترکون ما رو. قدیمی هم بود فیلم، گذاشتیمش هم توی تجربه ورزش که میگه بابا همه غذاهامو مامانم درست میکرد، پا من هر چی دارم از مادرم، غذاهام رژیمی بود ولی اون غذاهای مامانم بهترین غذاهای دنیا بود. مامان بدنسازا واقعا پا به پاشون میاد. پاکارترین آدم کنار یه بدنساز به نظر من 100% مادرشه، حالا یا ازدواج کرده همسرشه. قدرشون رو بدونیم واقعا. خیلی وقتا ما از این مدل که نیستن مادر که آقا مثلا مامان نمیدونم کلیپ رو دیدی یا نه، وقتی به مامانم میگم مامان روغن نریز تو غذام نشون میده. نه بنده خدا مو به مو، یعنی خودش دیگه یاد گرفته دیگه که مثلا 2 هفته آخر خودش میگه نمکو کم کردم و فلان کردم و
دست درد نکنه دم اینجوری. شما گرم. مرسی بذار نوید بگم. عزیز، ممنونم ازت. بازم میگم تو افتخار همه ماهای نزدیکترین آدم تو بچهای حال حاضر داخل کشورمونی به المپیا و ما کیف میکنیم، حتی مقایست میکنیم باهاشون. آقا الان نوید اگه اینجا بود این کارو میکرد. واقعا اینو با افتخار انجام میدیم و کیفش برای ما، حالا سوای خودت و خانوادت، ما کیف میکنیم. امروز هم اگه واقعا اومدیم اینجا و ازت یه نقدایی کردیم، برای این بود که گفتیم آقا بهترین اتفاق برای نوید این دهمیه بود، چون با اون شخصیتی که ازت سراغ داریم مطمئنیم خیلی سفتر میچسبی به کار و ایشالله که خیالتون راحت، حتما باز میشه این در. 100%. دمت گرم. 100%. دمت گرم، خیلی ممنونیم. بازم اگه ارادت. صحبت پایانی داری تریبون ما در اختیارته. نه صحبت خاصی نیست. امیدوارم که روزای خوبی در پیش داشته باشید و هدفت نداره. دم شما گرم، خیلی ممنونم. میگه آدما رو 2 دفعه میشناسی، یه بار وقتی میان تو زندگیت، یه بار وقتی میرن تو زندگیت. دم شما گرم، خیلی ممنونیم که کنار ما این تجربه ورزش و جعبه که برنامه خودتونه رو تماشا میکنید. خیلی ممنونیم از حامی این برنامه مجموعه میلانو و استلا مهندس صدرا هاشمی عزیز که همیشه به من میگه آقا برو جلو، سفت و سخت. هم تاکیدش اینه برای شأن ورزشکار این کیفیت این برنامه رو بیار بالاتر. ما حد در امکان سعیمون اینه که این برنامه با بالاترین کیفیت نور و صدا و استودیو و این چیزا تقدیم حضورتون شه. کامنتاتون هم همه رو میخونیم، یعنی اون نقدایی که میکنیم به خود من، به برنامه. یه روز یه آقایی نوشته بود که نور آبی داره تو تصویرتون، این اصلا خوب نیست. ما همه رو سعی میکنیم ترتیب اثر بدیم. دمتون گرم که وقت میذارین، ارزش قائل میشین، کامنت میذارین، برای ما واقعا استفاده میکنیم. خیلی ممنونیم ازتون که کنار تجربه ورزش هستین، چون بیشترین و بالاترین سرمایه ماها این حضور شما عزیزانه که کنار ما هستین. خیلی مخلصیم، انشالله عمری باقی باشه برنامه‌های بعدی هم در خدمتتون باشیم. ما سعیمون اینه که انشالله این فصل جعبه سیاه صرفا بدنسازی نباشه، چون جعبه سیاه برنامه‌ایه که بچه‌ها میان از خوبیاشون میگن، از بدیاشون میگن، از روزای سختشون میگن که حالا به یه موفقیتی رسیدن. 100% این کار رو انجام میدیم و برای ما کامنت هم بذارین که آقا دوست داریم ما از چه ورزشی، چه شخصیتی دعوت بشه که حالا ما سعی کنیم که انشاءالله این راهش رو مرتفع کنیم و دعوتش کنیم بیاد جعبه سیاه. دمتون گرم، مرسی که با تجربه ورزش هستین و جعبه سیاه رو حمایت میکنین. یا علی مدد، مخلص.